سلام، من نرگسم، یکی از شنونده های رادیو یار و این فیلم رو برای رادیو یار میگیرم. اولین باره که این کار رو میکنم. من قزوین هستم و اینجایی که دارم براتون فیلم میگیرم یکی از دروازه های قدیمی زیبای قزوینه به نام دروازه درب کوشک که بسیار زیباست. در خیابون انتهای خیابون نادری شمالی قرار گرفته. بعد ولی متاسفانه مثل بقیه آثار تاریخی دیگه و همه شهرها که رسیدگی نمیشه، این دروازه‌مون رسیدگی که باید بهش بشه نمیشه و متاسفانه کم کم داره از بین میره. بسیار زیباست، قدیمیه. حالا متاسفانه تاریخ دقیقش رو نمیدونم که بگم، ولی الان از اینجا رد می شدم، گفتم حیفه که این دروازه زیبا رو شما دوستان نبینین. به هر حال بعد از این سعی میکنم این همین خیابونه و این پارکی که جلوی این دروازه درست کردن اینجا که از خیابونای اصلی قزوینه، خیابون نادری شمالی و این دروازه درب کوشک که مقدارم از نزدیک میگیرم که ببینین و دلم میخواد که بعد از این فیلم های بیشتری از آثار تاریخی زیبای قزوین براتون بگیرم و بفرستم، چون قزوین آثار تاریخی بسیار زیاد و زیبایی داره. حتما این کار رو خواهم کرد. از آقای مهران توکلی و راحله دانش بسیار تشکر میکنم به خاطر رادیوی خوبشون. رادیوتون رو خیلی دوست دارم، خیلی وقته که گوش میدم، ولی اولین باره که براتون فیلم میفرستم. ممنون، خداحافظ.